در سالروز ولادت حضرت علی اکبر علیه السلام و در آستانه میلاد مسعود حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه شریف، خرم‌آباد میزبان دهمین همایش بین‌المللی مهدویت از دیدگاه ادیان و مذاهب بود. دو تا هدف اصلی رو دنبال می‌کنیم. طلاب ما با دانش با مهدویت آشنا بشوند و معارفشون نسبت به امام زمانشون بیشتر بشه. هدف دومونی که همایش رو در استانهای مختلف برگزار میکنیم این هست که از جاذبه‌های گردشگری استانها آشنا بشن و این استان را خواه ناخواه به کل دنیا معرفی خواهند کرد. قریب 250 نفر از طلاب جامعة المصطفى از 36 کشور دنیا میهمان این همایش هستند که کارش را با پیام آیت الله اعرافی رئیس جامعة المصطفى شروع کرد. اعتقاد به موجود در همه ادیان مطرح بوده و عقیده مشترک همه آنها به شمار می آید. از کشور پاکستان هستم. بودیم برای دوره مهدویت از دیدگاه ادیان مختلف، اهل سنت و مسیحیت و یهودیان، هر چجوری میبینه مهدویت. اهل چین هستم. میخواستم که از جامعة المصطفى از علمای ایران یعنی علم دین خوب برای مردم اندونزی برای ما مخصوصاً. من اهل روسیه هستم. 7 ماه قبل به ایران اومدم برای یاد گرفتن علوم اسلامی. من در خانواده مسیحی به دنیا آمدم، اما به لطف خدا 10 سال قبل شیعه شدم. خداوند یک شخص به ما هدیه داده. این شخص کیه؟ این شخص شیخ زکزاکیه. ما خیلی امیدواریم با از این طریق این شیخ زکزاکی بتونیم شیعه رو در نیجریه پخش کنیم انشاءالله. ضرورت وجود امام عصر، معرفی امام از دیدگاه مذاهب، چالش‌های پیش روی مهدویت، انتظار، مدیریت شیعه در عصر غیبت و ولایت فقیه از مهمترین محورهای این همایش 3 روزه است که به صورت 2 تا نشست و کارگاه از هر روز طلاب به صورت گروه‌های 17 نفره، هر گروهی یکی از اساتید بالا سرشون هست، بعد از نشست میرن تو گروه‌های خودشون و 1.5 ساعت تحقیق و بررسی میکنن. حجت الاسلام موسوی امام جمعه الشتر نیز در این مراسم با تاکید بر اینکه خداوند متعال از ابتدای خلقت برای هدایت بشر 124,000 پیامبر فرستاده است، افزود بشر امروز هم برای رهایی از جاهلیت مدرن و رهایی از سلطه استکبار و استعمار نیاز به وجود یک منجی دارد. دهمین همایش بین‌المللی مهدویت از دیدگاه ادیان و مذاهب فردا و پس فردا هم با برگزاری کارگاه‌های آموزشی ادامه دارد. کیومرث منصوری، خبرگزاری صدا و سیما، خرم‌آباد.